تا آغاز سال خونش نو روزهای به شمار باقی مانده است. مسئولین شعبه معارف و مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی و اساسی و تعلیمی و کسبی شهر حصار از تمام امکانات‌ها استفاده برده کوشش به خرج داده ایستادند که برای قبول خوانندگان و دانشجویان در صنفخانه‌های زیبا و برهوا و مجهز به تمام عیانیت‌های تعلیمی آماده باشند. امروز در تمام مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی و اساسی و کالج و لیسه‌ها کارهای تعمیر و از نوسازی خوب جریان دارد. имрӯзҳо муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри ҳисор ба муносибати ҷашн гирифтани иди дониш тайёрии ҳамаҷониба дида истодаанд. барои қабул кардани довталабон, барои қабул кардани донишҷӯён барои соли нави таҳсил ҳамаи чорабиниҳоро гузаронда истодаанд. аз он ҷумла муассиса пурра аз таъмири косметикӣ бароварда шудааст. ҳамаи синфхонаҳо таъмири косметикӣ гузаронда шудаанд. аёниятҳо дар утоқҳо синфхонаҳо насб карда шудаанд. кӯшиш менамоем ки имсол донишҷӯёнро бо як рӯҳияи баланд қабул намуда соли нави хонишро бо тайёрии ҷиддӣ оғоз намоем. با شرافت صاحب استقلالی در مملکت ده‌ها завод و فابریکه و دیگر کارخانه‌های استحصالی بنیاد یافتند که امروز در محصولات گوناگون خواجگی استحصال و پیشکش خریداران می‌شود. مسئله دیگری که حکومت جمهوری به آن اهمیت مخصوص می‌دهد این آماده نمودن متخصصان صاحب کسب برای کارخانه‌های استحصالی میباشد. در شهر حصار نیز کالج و لیسه‌ها فعالیت می‌نمایند که خدمت کنندگان آن در پیشرفت ساحه‌های صنعت و استحصالات سهم خود را می‌گذارند. برای سال تحصیلی 2020-21 همه صنفخانه‌های تعلیمی از تعمیر کسمتیکی پوررا گذرانده شدند، با اشیاءهای تعلیمی و شیار و آویزه‌ها تجهیزانیده شدند. در مؤسسه 27 صنفخانه تعلیمی و 15 اتاق کاری موجود میباشد که چخیلی که شما شاهد هستید همه با پررگی از تعمیر اساسی برآورده شده است. برای سال خونشی 2020-21 آماده میباشد. ما کوشش میکنیم که به یگان مشکلی در سال خونشی 2020-21 دانشجویان را با تعلیم و تربیت فرا گیریم. دوام چند سال آخر است که خواهشمندان کالج و لیسه‌ها به مراتب زیاد میگردند. این از آن شهادت میدهد که جوانان و نورسان امروز برای صاحب کسب شدن میل و رغبت زیاد پیدا کردند. از این مسئولین کوشش می‌نمایند که شرایط خوب را برای دانشجویان فراهم آورند.